دست سر شما مرده افغانستان، خورد جوانتان بوم دست سر کلتان بزن، کلتان از بین برن. مقصدت از این ویدیو چی بود که انداختی گفتی که مردم خدا کنه بم در فرقتان بخوره کلگی بمره؟ در این شبه که کلگی بیچاره خدا میدونه چقدر آدم مرده در اوجه، در کابل جنگ بوده، در قندار جنگ بوده، در 21 نقطه افغانستان جنگ بوده. تو این ویدیو رو انداختی که کل مردا رو خدا کنه بمرین. در او جنگ که نگفتن که فقط زنا بمره، در او جنگ اگه ظلم بود بالای زن مرد بود. من خودم هم خوش ندارم یک دختر افغان در افغانستان بی تحصیل بونه، بی سواد بونه. مگم ای چی رقم دفاعسته که با تو یک چیز خر وره دادن به خاطر حقوق زنا رو زیاد خوبش دفاع کردی؟ ای چی رقم دفاعست که دو میزنی؟ من نفهمیدم صورتا. اگر که خودت شکر پدر و بیادر داری، یکی از اونا رو روان کو. اگر که اونا رفتن در جنگ، اگر که من نرفتم بعد از امونا، بیا میتونی بگوی یک دمون سر غیرتتانمو شما انسان هستین؟ کل مردم بی غیرت است. بیادر ما در جنگ رفته بود. مگم شما چرا نرفتین؟ چقدر شما بی غیرت هستین؟ خاک در سرتان. مگم در صورتی که خودت لب روی چرک شو از پارتی آمدی، معلوم میشه که تا 4 بجه شو در پارتی بودی، زنا یا چشمت سیاه میزنه. برام سرم قبر پدرت مشاشه کنم که نمیتونی از فامیل خودت شروع کنی، بیادرت شروع کنی بگویی اوکی تو برو، باز اینا میاین. در ایران وقت شروع کردن هیچ کس نگفت بخیزین بریم در جنگ، بخیزین بریم تظاهرات. خودشون از فامیل خود شروع کردن. هر کس از فامیل خود شروع میکنه. ایشی رقم تو مردگوی را گرفتی زن مرد جنگ مندازی و گپای بیمانو میزنی، فقط دو میزنی. به خاطر از اینکه من میفهمم شراب خوردی، فقط شراب میتونه قدر آدم کم حوصله کنه که بدون دلیل در وقتی که در افغانستان جنگ شده، بمبارد شده، تو بیایی مردم دو بزنی. چما بی غیرت هستین. در اونجا چقدر خدا میدونه مرد مرد، چقدر خدا میدونه طفل مرد. تو اومدی با جای ازی که امروشن هم همون پدرت نالد بچه خر افتادن نالد دانتان بوی سگم ایتا دست شراب خوردی تو.